دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که گوشی آنریکس 8A رو با هم بررسی بکنیم. اگه توی بازار بگردید کلا دو جور گوشی میتونید پیدا بکنید. یکی گوشیایی که سعی میکنن توی زمینه‌های مختلفی عملکرد بالانسی رو بهتون ارائه بکنن و گوشیای دوم این ویژگی رو دارن که توی یکی از بخش‌ها عملکرد بهتری رو نسبت به بقیه میتونن در اختیار کاربر بذارن که گوشی آنریکس 8A قطعاً چنین ویژگی رو داره. یه دوربین 100 مگاپیکسلی داره که میتونید عکس‌های خیلی خوبی رو باهاش ثبت بکنید. در ادامه قراره که بیشتر در موردش توضیح بدم. این گوشی در زمانی که من دارم ویدیو رو رکورد میکنم نزدیک 9 میلیون تومان. از طراحی اون شروع میکنم و باید بهتون بگم که رنگ توی این گوشی میتونه پارامتر خیلی مهمی باشه. این رنگی که من انتخاب کردم مشکی، بسیار ظاهر زیبایی به گوشی داره. یه پنل مات. در مقایسه باید بهتون بگم که من گوشی آنریکس 8 معمولی رو هم بررسی کردم، یه رنگ نقره‌ای داشت که فکر میکنم این رنگ مشکی بسیار جذاب‌تر. توی پنل پشتی به جز لوگو آنر و اون برندینگ 100 مگاپیکسل برای دوربین اصلی، خب ماژول دوربین رو داریم که 3 تا دوربین قرار گرفته به همراه یه حفره که فلش LED اونجا قرار گرفته. ظاهر گوشی یه مقدار شبیه آیفونه، وزنش حدود 182 گرمه با لبه های تخت و بدنه پلاستیکی که خب توی این بازه قیمتی کاملا قابل درکه. سمت راست پاور باتن رو داریم که با سنسور اثر انگشت یکی شده، سرعت نسبتا قابل قبولی رو هم میتونه بهتون ارائه بده. بالای گوشی سنسور وجود داره که نور محیط رو تشخیص میده و بر اساس اون میاد روشنایی صفحه نمایشتون رو تنظیم میکنه. سمت چپ یه درگاه برای قرار دادن 2 تا سیم کارت وجود داره. نمیتونید از مموری میکرو SD روش استفاده بکنید و حافظه خود گوشی 128 گیگابایته. نکته جالب در مورد این درگاه اینه که یه واشر پلاستیکی وجود داره که کمک میکنه در مقابل آب مقاومتر باشه. پایین گوشی پورت USB Type-C رو داریم. جک هدفون وجود نداره توی این گوشی، ولی خب یه تبدیل USB Type-C به جک 3.5 میلیمتری توی جعبه قرار دادن که اگر بخواید از هدفون استفاده بکنید کارتون راحت باشه. و اسپیکر مونویی که اینجا قرار گرفته و کیفیت صدای نسبتا قابل قبولی رو میتونه بهتون ارائه بده. باتری این گوشی 4500 میلی آمپر ساعته و خب یه شارژر 22.5 واتی توی جعبه وجود داره که 1 ساعت طول میکشه اگر بخواید اون رو از 0 تا 100% شارژ بکنید و 1 روز کامل با استفاده نرمال میتونه باهاتون همراهی بکنه. در مورد عملکرد اون باید بهتون بگم که آنر از چیپست مدیاتک هلیو G88 توی اون استفاده کرده. ممکنه که توی این بازه قیمتی بتونید گوشی‌های دیگه‌ای با چیپست بهتر رو پیدا بکنید، ولی برای انجام دادن کارهای روزمره، اپ‌های مختلفی که به صورت روزمره با اون سر و کار دارید کاملا اوکی. هیچ لگ یا کندی رو با این گوشی تجربه نخواهید کرد. 8 گیگابایت رم اونه که کمک میکنه به روونتر شدن اجرای اپلیکیشن های مختلف توی اون. و در مورد بازی کردن هم باید بهتون بگم که گیم های سبک و لایت رو میتونید باش پیش ببرید. موقع بازی کردن هم اینجوری نیستش که دمای گوشی بخواد افزایش پیدا بکنه و این دمای بالا بخواد اذیتتون بکنه. اپلیکیشن ها و سرویس های موبایلی گوگل به صورت پیش‌فرض توی گوشی آنریکس 8A وجود دارن و نباید نگرانی رو از این بابت داشته باشید. خیلی رابط کاربری جذابی داره. اندروید 12 و ماجیکیو های 6 و 1 که امکانات جالبی رو در اختیارتون قرار میده. مثلا وقتی از سمت راست یا چپ صفحه نمایش سوایپ بکنید و دستتون رو نگه دارید، یه ساید باری بهتون نمایش داده میشه که شورتکات اپلیکیشن های مختلف اونجا وجود داره. میتونید سریعتر به اونا دسترسی داشته باشید، یا امکان این که میتونید تکست رو بولد بکنید، پررنگ بکنید که راحت‌تر بتونید اون رو بخونید. آیکون های این گوشی قابل تغییر هستن، یا مگزین آنلاک که هر سری که گوشی رو آنلاک میکنید یه والپیپر جدید رو بهتون نمایش میده. همه اینا رو اگر در نظر بگیرید یه رابط کاربری خیلی جذاب و دوست داشتنی داره این گوشی. میرسم به صفحه نمایش گوشی آنریکس 8A که اندازه 6.7 اینچی داره. صفحه نمایش بزرگ و رزولوشن فول HD پلاس که کمک میکنه تماشای محتوا توی اون به شدت جذاب باشه. به اندازه کافی شارپ هست. رفرش ریت 90 هرتزی داره و چرخیدن توی منوها خیلی حس نرم و روونی رو به کاربر منتقل میکنه. 2 تا قابلیت ای بوک مود و آی کامفورت رو هم داره که کمک میکنه موقع مطالعه کردن چشماتون کمتر خسته بشن.
دوربین میتونه یکی از مهمترین دلایل انتخاب گوشی Honor X8A باشه. با دوربین 100 مگاپیکسلی که در اختیارتون قرار میده میتونید عکسای خیلی خوبی رو توی نور کافی باهاش ثبت بکنید. البته که موقعی که نیاز به جزئیات بیشتری داشتید میتونید از حالت های رز مود استفاده بکنید که تمام اون پیکسل های سنسور رو ازش استفاده میکنه و یه عکس با رزولوشن بالا رو در اختیارتون قرار میده. داینامیک رنج قابل قبولی داره و حالت نایت مود بهتون کمک میکنه که وقتی نور محیط کم شد یه عکس با اکسپوژر یا نوردهی بالاتر رو داشته باشید. صدای شاتر موضوعیه که به نظرم باید توی این گوشی تغییر بکنه. و دوربین دوم که دوربین اولترا واید و رزولوشن 5 مگاپیکسلی داره، میتونید حجم بیشتری از تصویر رو باهاش ثبت بکنید، اما خیلی نباید انتظار کیفیت بالایی رو ازش داشته باشید. و آخر ماجرا هم میرسیم به دوربین 2 مگاپیکسلی برای عکاسی ماکرو که اونم خیلی رزولوشن بالایی نداره و میتونید همون بزرگ نمایی رو با دوربین اصلی و زوم دیجیتال تجربه بکنید که کیفیت بهتری رو در اختیارتون قرار میده. دوربین سلفی اون رزولوشن 16 مگاپیکسلی داره، عکسای خوبی رو میتونید باهاش ثبت بکنید. و در مورد تصویربرداری هم باید بهتون بگم که به رزولوشن فول اچ دی محدود هستید، استابیلایزیشن اینجا اتفاق نمیافته و اگر خیلی تکون نخورید میتونید تصاویر خوبی رو باهاش ثبت بکنید. میرسم به سوالاتی که در مورد این گوشی وجود داره. پرسیدن که آیا NFC داره؟ نه. پرسیدن که توی جعبه چی وجود داره بجز خود گوشی، شارژری که بهش اشاره کردم، اون تبدیل USB Type-C به جک 3.5 میلیمتری، یک کاور شفاف هم برای اون در نظر گرفته شده که همون ابتدای ماجرا گوشیتون آسیب نبینه. پرسیدن که آیا داغ میکنه؟ نه، من چنین چیزی رو تجربه نکردم. پرسیدن که رقبای اون چه گوشیایی میتونن باشن. میتونید یه نگاهی به گوشی ردمی نوت 12S و گلکسی A24 هم بندازید. پرسیدن که آیا GMS یا سرویس های موبایلی گوگل رو داره؟ بله، بهش اشاره کردم. همه اپ های گوگل توی اون به صورت پیشفرض نصب شدن. و پرسیدن که کدومی که از اونها میتونه انتخاب بهتری باشه، Honor X8 یا Honor X8A. گوشی Honor X8 یه مقدار میتونه عملکرد پردازشی بهتری رو با چیپست اسنپ دراگون 680 که توی اون وجود داره بهتون ارائه بکنه، ولی با گوشی Honor X8A میتونید تجربه عکاسی خیلی جذابتری رو داشته باشید. خب در نهایت باید بهتون بگم که گوشی Honor X8A رو به همه کسایی پیشنهاد میکنم که عکاسی اولویت اول اونان توی انتخاب گوشیه. البته که توی بقیه بخش‌ها هم عملکرد خوبی داره، چیپست خوبی برای اون در نظر گرفته شده به همراه 8 گیگابایت رم، صفحه نمایش بزرگ اون که رفرش ریت 90 هرتزی هم داره و باتری 4500 میلی آمپر ساعتی اون که یه شارژر هم توی جعبش وجود داره و سریع میتونید اون رو شارژ بکنید و یه روز باهاتون همراهی میکنه. توی بازه قیمتی خودش به نظر من انتخاب خوبی میرسه. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد گوشی Honor X8A چیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که میتونید توی کانال یوتیوب ما ویدیو رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.